نوزده سال پیش وقتی تو سریال پرواز در حباب هم بازی شدیم، هیچ کدوم نمیدونستیم قراره این پرواز ما رو به آغوش هم برسونه. تو اومدی و شدی آرامشم، خنده ها، تکیه‌گاه هم. ما حالا اینجاییم، دست در دست هم، با قلب های مطمئن و عاشق که قراره تا ابد قصه‌مون رو زندگی کنیم، نبازیم. و ما باور داریم با دلهایی پر از آرامش و عشق این پرواز دیگه هیچ وقت فرود نمیاد. دیدی تنها میدم